ای قدوس مهربان و ای خدای عادل و با محبت، تو را شکر می کنیم که تو خالق دلسوز و دانای مطلق هستی و بهترین هدف و مقصود را برای زندگی ما انسان‌ها داری. تمنای خدای مهربان ما را یاری بده تا به جای جستجو کردن برای خوشبختی حقیقی در این دنیا به تو توجه نموده و از تو طلب یاری و کمک کنیم، زیرا تو همانند پدر مهربانی که هر روز ما را به طرف خود دعوت می‌کنی. ای خداوند، استدعا داریم که بر ما ترحم نموده و گناهان مخفی و آشکار ما را، خشم و طمع ما را، نفرت و حسادت ما را، خودخواهی و غرورمان را از ما دور کن و ما را به خاطر عیسی مسیح مقدس از هر گناه پاک نما و یاریمان بده که در جا پای او که مقدسترین مقدسان است و یگانه نجات دهنده انسان هاست و مظهر و مکاشفه تو می باشد قدم نهاده و از او پیروی کنیم. این تمنا را به نام شایستگی و لیاقت آن کس که زنده است و در حضور توست، یعنی عیسی مسیح زنده، از درگاه تو می طلبیم. آمین. صدای انجیل تقدیم می کند زندگی حضرت ایوب، اقتباس از تورات مقدس. ایمانداران عزیز و عاشقان خدا، شادی و سلامتی آسمانی و جاودانه بر شما باد. امیدوارم که قلبتون از عشق به خدا و کلامش لبریز بوده و برای چیزهای روحانی اشتیاق وافر داشته و قلب و فکرتون رو در این ساعت برای مطالعه کلام خدا یکتا بگشایید تا چیزهای عجیبی رو از کلام خدا بیابید. من برادر شما کشیش رضا مسعودی این افتخار رو دارم که در این ساعت کلام خدا را براتون بخونم و توضیحات مختصری پیرامون آیات قرائت شده تقدیمتون کنم تا شما بهتر با کلام خدا آشنا بشوید. در ادامه مطالعه زندگی ایوب، این رادمرد خدا توجه خود را به 18مین قسمت از تورات مقدس یعنی کتاب ایوب مبذول داشته و از فصل 27 آیات را مورد مطالعه قرار می دهیم. حضرت ایوب زمانی در ناز و نعمت و سلامتی و فراوانی مال و آرامش فکر و جان همراه با فرزندان خود روزگار را می‌گذرانید و هر روز خدا را به خاطر عنایات عظیمش و رحمت و حفاظتش شکر کرده و او را عبادت می‌کرد، زیرا می‌دانست که خداوند هر روز او را در پناه خود نگاه داشته، از او محافظت می‌کند و برکات خود را به او عطا کرده. ایوب مرد کامل و پاک و خدا ترس بود که از بدی اجتناب می‌کرد. در تمام نواحی سرزمین اوس مردم ایوب را به عنوان مردی حکیم و خداشناس می‌شناختند و بسیاری به او حسرت برده و آرزو می‌کردند که از راهنمایی‌های او بهره مند شوند. او پدر برای یتیمان و بیوه زنان بود و لباس برای کسانی که لباس نداشتند بود، پا برای کسانی که پا نداشتند. او مردم را خدمت می‌کرد. محبت خدا در قلب او بود و ترس خدا او را وامی داشت که همیشه فروتن باشه و دیگران را خدمت کند. از آیات فصل‌های 16 الی 20 متوجه می‌شویم که ایوب دائما مردم را به سوی خدا یکتا و پرستش خداوند ارشاد می‌نمود، آن هم زمانی که نه کتاب آسمانی نازل شده بود و نه قانونی از جانب خدا عطا شده بود. اما شیطان ایوب را آرام نمی‌گذاشت و نمی‌توانست ببیند که چنین شخصی پاک و مقدس تسلیم او نمیشه. پس با تمام قوت و توانایی خود از طریق‌های مختلف و وسیله‌های متفاوت حملات خود را بر علیه این رادمرد خدا ایوب آغاز می‌کند. هدف شیطان این است که در ایمان ایوب نسبت به لطف و کرم خدا و حتی نسبت به وجود یک خدای عادل شک و تردید به وجود بیاورد. پس با فرستادن بلایای مختلف نه فقط دار و ندار ایوب را نابود میکنه و او را به بدبختترین و فقیرترین شخص مبدل میسازد و نه فقط فرزندانش را یک روزه میکشد و او را به خاک و خاکستر مینشاند و همه یاران و دوستانش او را ترک میکنند و او را مسخره و لعنت شده از جانب خدا میدانند،
بلکه تنها چیزی که برای ایوب باقی مانده بود یعنی سلامتی جسم را نیز از او گرفته و بدن ایوب پر از دمل‌های چرکین میشه. این دمل‌ها آنقدر زشت و چرکین بودند که سگ‌ها می آمدن و آن را از روی بدن ایوب می‌لسیدند. و می‌فرماید که پوست ایوب ترک می‌خوره و کرم از آن بیرون میاد. او آنقدر زشت و مریض بود که حتی یارانش نمی‌توانستند او را تشخیص بدهند. سرانجام 3 یار برای تسلیت گفتن پیش ایوب میان، اما پس از مدتی میخوان به اصطلاح خودشون ایوب را کمک کنند، زیرا ایوب حیران بود که چرا خدای مهربان و عادل اجازه داده بود این همه بدبختی به سراغش بیاد و چون خدا دعای او را پاسخ نداده بود و چون علت برای ایوب روشن نشده بود، حالا این دوستان شروع میکنن به ایوب جواب بدن. ایوب عدل خدا را مورد سوال قرار میدهد و حالا یارانش به ایوب میگن که ای ایوب، تو نبایستی عدل خدا را مورد سوال قرار بدهی، زیرا ما میدانیم که علت این سرنوشتی که نصیبت شده چیه و آن گناهانی است که تو مرتکب شده ای. چرا؟ چون خدا هرگز بی‌انصافی نمی کند. خدا شریر را محکوم و تنبیه نمی کند، اما عادلان را سرافراز می کند. پس ای ایوب، اگر تو حقیقتا عادل بودی، خداوند تو را ترک نمی کرد. این گفتگوها و یا این جر و بحث ها بین ایوب و 3 یارش برای مدت طولانی ادامه می یابد و ایوب هرچه دلیل و برهان می آورد که بابا گناهی نکردم و خدا میدونه که من گناهی نکردم که مرتکب این همه بلا و بدبختی بشم و یا این همه بلا و بدبختی نصیبم بشه، یارانش او را نمیپذیرن. حالا از فصل 27 ایوب دیگه توجهی به یاران خود که با حرفایشون درد او را 100 برابر کرده بودن نمی کند، بلکه رو به سوی خدا نموده و از خدا گله می کند. از خدا ناله میکنه، شکوه میکنه که چرا ای خدای مهربان، ای خدای عادل، تو دیگه چرا جواب دعایم را نمیدهی؟ تو که میدانی من تو را دوست داشتم، از تو پیروی میکردم، چرا مرا حالا از درگاهت بیرون کرده و در حق من عدالت را اجرا ننمودی؟ سوالی که بعضی وقتا شما عزیزان نیز در زندگی با آن روبرو هستید وقتی که میبینید به ناحق به شما ظلم شده. از خدا میپرسید که خدایا چرا؟ ایوب ناامید و ناتوان، یکه و تنها، امیدی به زندگی نداشت. آرزوی مرگ را میکرد و میدانست که تا چند دیگه این جهان فانی را ترک خواهد کرد. پس هرچه در دل دارد به خداوند میگوید. او به جا و حالتی رسیده بود که خیلی وقتا من و شما نیز در زندگی در آن قرار میگیریم و دوستان متوجه میشویم که خدا اجازه میدهد این سختی ها در زندگی پیش بیاد، نه برای اینکه ما را از خودش دور کنه، نه برای اینکه خدا به ما توجهی نداره، نه برای اینکه خدا از دست ما عصبانیه، بلکه تا ما را به خودش نزدیکتر کنه و تا به ما طریق توبه حقیقی را بیاموزد. همانطوری که یکی از هدفهای اصلی کتاب ایوب اینه که خدا به ایوب تعلیمات مهمی در مورد اعتراف و توبه میدهد. اعتراف و توبه‌ای که من و شما باید از آن پیروی کنیم. ایوب حالت خود را به درگاه خداوند آورده و اینطور بازگو می کند: به حیات خدا که حق مرا برداشته و به قادر مطلق که جان مرا تلخ نموده است. دقت کنید، به حیات خدا که حق مرا برداشته و به قادر مطلق که جان مرا تلخ نموده است، که مادامی که جانم در من باقی است و نفخه خدا در بینی من می باشد، یقیناً لبهایم به بی‌انصافی تکلم نخواهد کرد و زبانم به فریب تنطق نخواهد نمود. حاشا از من که شما را تصدیق کنم و تا بمیرم کاملیت خیش را از خود دور نخواهم کرد. ببینید دوستان عزیز، ایوب در اینجا اشاره به ایمانش میکنه، چقدر خدا را دوست داره، هرچند احساس میکنه که خدا حق او را برداشته و جان او را تلخ کرده است. با این حال میگه هیچ یک از این بلاها مرا از عشق به خدا دور نخواهد کرد و تا زمانی که خداوند این نفس را به من داده است، من به وسیله لبهایم بی انصافی تکلم نخواهم کرد و زبانم به فریب تنطق نخواهد کرد و حرفای شما را نخواهم پذیرفت و تا بمیرم کاملیت خیش را از خود دور نخواهم کرد. تا بمیرم کاملیت خیش را از خودم دور نمی کنم، یعنی همیشه کامل خواهم ماند. عدالت خود را قایم نگاه می دارم و آن را ترک نخواهم کرد و دلم تا زنده باشم مرا مذمت نخواهد کرد. یعنی در قلبم می دونم که گناهی نکردم و این میمونه تا آخر.
دشمن من مثل شریر باشد و مقاومت کنندگانم مثل خطاکاران. زیرا امید شریر چیست هنگامی که خدا او را منقطع می سازد و حینی که خدا جان او را می گیرد. ببینید دوستان عزیز، این آیات ایمان عظیم ایوب را حتی در سخت‌ترین و دشوارترین موقعیت زندگیش آشکار می‌سازد و نشان می‌دهد که چقدر او صبور است نسبت به جواب خدا، چقدر منتظر است که خدا به او جواب بدهد و دوستان عزیز ناامید نمیشه. به راستی که ایوب صبر عظیمی داشت. هدف شیطان این بود که ایوب را از توجه به خدا باز دارد. ایوب را گرفتار میکنه تا او را از ایمانش برگردونه و در ایمانش خللی وارد آورد، شک و تردید به وجود بیاوره و از خدا روی برگرده. اما حالا میبینیم که نه فقط حملات شیطانی سبب ضعف ایمان ایوب نشده، بلکه قوی تر هم شده است. ایوب سوگند میخورد که تا نفس دارد، تا حیات دارد، پیروی کردن از خدا را ادامه بدهد، روی خودش رو به طرف خدا نگاه بداره و از خدا طلب اعانت کند، هرچند که خدا حق او را گرفته، هرچند که خدا اجازه داده این بلاها به جانش بیاد و زندگی او را تلخ کام کرده باشه، هرچند به اصطلاح دوستانش خدا او را ترک کرده و او در نظر خدا شریر محسوب شده، ولی میگوید من خدا را به بی‌انصافی به خاطر آنچه به سرم آمده است نمی کنم. من اجازه نمیدم عذابهای جسمی و روحی که نصیبم شده مرا از قادر مطلق جدا سازد. من در عدالتی که پیروی کردم، در آن ایمانی که داشتم باقی میمانم، من آن را ترک نمی کنم. و در برابر آنانی که مرا تحریک به ترک ایمان و یا منکر پاکی بودنم هستند مقاومت خواهم کرد، زیرا آنان شریر هستند و میدانم که خدا عادل است و خدای قادر مطلق شریران را ترک میکنه و آنها را تنبیه خواهد کرد و آنها را داوری میکند. و بعد میگه درست است که خدا مرا ترک کرده، درسته که خدا زندگیم را نابود کرده و مرا بسیار روزی درآورده است، اما من او را ترک نخواهم کرد. اما من خدا را ترک نخواهم کرد و ایمانم را نسبت به او از دست نخواهم داد. ای عزیزان، لحظه خودتون رو در جای ایوب بگذارید. درد و جفاهایی که تحمل می‌کند را در برابر خودتون مجسم کنید. بلاهایی که به سرش اومده است را در فکرتون مجسم کنید و بعد حرفاشو گوش بدید که چه میگوید. راستش ای عزیزان، من و شما هرگز قادر نیستیم که به عظمت و بزرگی ایمان ایوب پی ببریم و صبر او را احساس کنیم، مگر اینکه خودمون در حالت و موقعیت او قرار بگیریم، مگر اینکه خودمون نیز چنین بلاهایی را تجربه کرده باشیم و آن وقت عملا ثابت کنیم که به راستی در ایمان چقدر قوی هستیم. متاسفانه ایوب در اینجا اشتباه میکرد. نه اینکه ایمانش محکم بود، نه به خاطر ایمانش، بلکه به این خاطر که عقیده داشت خدا او را ترک کرده و این خداست که این همه بلاها را به سر او آورده، در حالی که دوستان عزیز من و شما میدانیم که خدا این کار را نکرده بود. خدا او را ترک نکرده و این خدا نبود که بدی رو بر ایوب نازل میکرد. اما ایوب از این امر اطلاعی نداشت و چون عقلش محدود بود، نتیجه‌ای که می‌گرفت این بود که این خداست لاجرم که او را به این بلاها مبتلا ساخته، در حالی که می‌دانیم کلام خدا به ما میگه که این شیطان بود. و دوستان عزیز، من و شما نیز غالباً همین اشتباه را می‌کنیم که ایوب کرد، یعنی قضاوت اشتباه در مورد خدا. وقتی بلای ناگهانی به سرمون میاد و احساس میکنیم که بی جهت به ما ظلم شده، چیکار میکنیم؟ فوراً رو به خدا کرده و میگویم که خدایا چرا این بلا رو به سر ما آوردی؟ من که گناهی نکردم ای خدا که مستحقم این باشه. و یا وقتی شخصی رو میبینیم که بلای بزرگ نصیبش شده و ضربه مهلکی خورده، فوری میگیم ببین خدا او رو تنبیه کرده، یا خدا حقش رو به کف دستش داده ها، و یا سرنوشت اون بوده چون فلانی آدم درستکاری نبوده و غیره و غیره. این نوع قضاوت و یا این طرز فکر کلام خدا میگه اشتباهه. زیرا البته که ممکن است خداوند شخص شریر رو در همین دنیا تنبیه کنه و داوری نماید، کما اینکه بارها و بارها در طول تاریخ این کار رو کرده، ولی دوستان نباید هر حادثه‌ای، هر واقعه تلخی رو که آشکار میشه و در زندگی مخصوصا مقدسی میاد، آن رو اینطور تعبیر کنیم که ثمره گناه بوده است. زیرا کلام خداوند تعلیم میده بعضی وقتا خدا اجازه میدهد انسان مورد آزمایش قرار بگیره تا ایمانش از آتش خالص در بیاد، درست مثل ایوب.
نه برای اینکه او را به گناه وادارد، بلکه تا او را به خودش نزدیکتر سازه و تا ایمانش خالصتر گردد. میگن هرچه طلا در آتش بیشتر بمونه، خالصیش بهتر و کاملتر میشه. ایمان ما نیز هر وقت با آزمایشات و وسوسه ها روبرو میشه، وقتی که با خداوند باشیم و مثل ایوب توکل به خداوند کرده و روی خود را به خداوند نهاده باشیم، خالصتر میشیم یا قویتر میشه. بله دوستان، متاسفانه ما وقتی گرفتار بلا و بدبختی و یا به اصطلاح دست قضا ما را اسیر میسازه میشیم، فوری خدا را متهم میکنیم و ایمان خود را نیز چه بسا نسبت به خدا از دست میدیم و یا لااقل نسبت به لطف خدا مشکوک میشیم. شک و تردید در ما میاد و هر وقت شک و تردید در ایمان باشه، بدانید که شیطان کار خودش رو کرده. اما ایوب با کمال صبر دردها را تحمل میکنه و با کمال صبر منتظر اینه که خداوند به او جواب بده و اجازه نمیده که در ایمانش خللی وارد شود. ایوب حتی رو به دوستانش که صحیح و سالم بودن و خود را حکیم میدانستن میگه شما خیال میکنید که من خدا را ترک کردم، اما بدانید که در این حالتی هم که هستم من میتونم شما را درباره خدا تعلیم بدم. به طوری که از آیه 11 میگوید من شما را درباره خدا تعلیم خواهم داد و از اعمال قادر مطلق چیزی مخفی نخواهم گذاشت. اینک جمعی شما این را ملاحظه کرده اید، پس چرا بالکل باطل شده اید؟ این است نصیب مرد شریر از جانب خدا و میراث ظالمان که آن را از قادر مطلق میابند. و سپس درباره میراث شریران و یا عاقبت ظالمان اینطور میگوید اگر فرزندانشون بسیار بشن، شمشیر برایشانه، یعنی نابود میشن، و ذریت او از نان سیر نخواهند شد، یعنی گرسنه میمونن، و بازماندگان او از وبا دفن خواهند شد، یعنی خواهند مرد، و بیوه زنانش گریه نخواهند کرد، یعنی کسی گریه به حال شخص شریر نخواهد کرد وقتی میمیره. او دولتمند میخوابد اما دفن نخواهد شد، چشمان خود را میگشاید اما نیست میباشد و هرگز زندگی جاوید را نخواهد یافت، زیرا خدا بر او شفقت نخواهد فرمود. و بعد رو به یارانش کرده میگوید شما که ادعای حکمت میکنید و به من میگویید که حکمت از کجا پیدا میشود و جای فتانت کجاست؟ قیمت حکمت از لعل گرانبهاتر است. شما که مرا محکوم میکنید که هیچی نمیفهمم، شما نمیدونید که قیمت حکمت چقدر گرانبهاست و یا مکان فتانت و حکمت در چشم انسانها نیست، بلکه فقط از جانب خداست و خدا آن را به ما عطا میکند، خدا آن را بیان میکند و خدا به انسان گفت که اینک ترس خداوند حکمت است و از بدی اجتناب نمودن فتانت می باشد. ایوب میگه که شما خیال میکنید من فتانت ندارم، حکمت ندارم، خیلی خوب، ولی حکمت و فتانت به وسیله سلامتی به دست نمیاد، بلکه خود خدا گفته شخصی که ترس خدا را در قلبش داشته باشه حکمت را مییابد و کسی که از بدی اجتناب کند صاحب فتانت میشه. ببینید دوستان عزیز، میگه ترس خداوند حکمت است و از بدی اجتناب نمودند فتانت می باشد. این آیه بسیار مهمه. چرا؟ چون به من و شما نشون میده که چگونه شخص میتونه متین و از نظر خدا حکیم باشه. یعنی من و شما الان میتونیم طریق حکمت را بیاموزیم. نمیگوید در دانشگاه‌ها و تحصیلات عالیه انسان حکیم میشه و صاحب فتانت میگردد، بلکه حکمت و فتانت از خداست و زمانی ما صاحب آن میشویم که ترس خدا را در دل خود داشته باشیم. اشتباه نشه دوستان عزیز، نمیگوید که از خدا بترسید. خدا هیولا نیست که بشر از آن بترسه، بلکه ترس خدا به معنی اطاعت و احترام است. پس بین ترس از خدا و ترس خدا تفاوت است. آن کس که ترس خدا را در قلب خودش داره و از خدا اطاعت میکنه به مراتب حکیمتر است از آن دانشمندی که خیلی چیزهای جهانی رو میدونه ولی خدا را منکر میشه. زیرا شخصی که از خدا اطاعت میکنه صاحب حکمت و معرفت آسمانی میگردد، در حالی که حکمت بشری جهالت محض است. البته از نظر خدا، زیرا خدا فرموده است که من حکمت حکما را باطل میسازم. و اما در فصل 29 ایوب آرزو دارد که خداوند بلاها و بلایایی را که نصیب شده از او دور کنه و به زندگی گذشته خود برگرده، زیرا میدانست که خدا با او بود و زندگی که خدا مرکز و ثقل آن باشد زندگی حقیقی می باشد. این آیات بازگو کننده مقام و جلال ایوب قبل از اینکه گرفتار بلایای اهریمنی باشد می باشه. میگوید
کاش که من مثل ماهای پیش بودم و مثل روزهایی که خدا مرا در آنها نگاه می داشت، هنگامی که چراغ او بر سر من می تابید و با نور او به تاریکی راه می رفتم، چنان که در روزهای کامرانی خود می بودم، هنگامی که سر خدا بر خیمه من می ماند، وقتی که قادر مطلق هنوز با من بود و فرزندانم به اطراف من بودند. و سروران از سخن گفتن باز می ایستادند و دست خود را از حکمت من به دهان می گذاشتند. آواز شریفان ساکت می شد و زبان به کام ایشان می چسبید، زیرا گوشی که مرا می شنید مرا خوشحال می خواند و چشمی که مرا می دید برایم شهادت می داد. زیرا فقیری که استغاثه می کرد او را می رهانیدم و یتیمی که معاون نداشت نیز. برکت شخصی که در هلاکت بود به من می رسید و دل بیوه زن را خوش می ساختم. عدالت را می پوشیدم و مرا ملبس می ساخت و انصاف من مثل ردا و تاج بود. من به جهت کوران چشم بودم و به جهت لنگان پای. برای مسکینان پدر بودم و دعوایی را که نمی دانستم تفحص می کردم و در میان لشکر مثل پادشاه ساکن بودم. در این آیات می‌بینیم که به راستی ایوب قبل از اینکه به بلا گرفتار بشود چه شخص مهربان و دلسوز و خدا ترسی بود و به اصطلاح عامیانه آزارش به مورچه نمی‌رسید و عصایی بود برای ضعیفان و مستضعفان. برای همین بود که ایوب حیران بود که خدایا چرا مرا به چنین روزگار سیاهی نشانیده‌ای؟ فصل 29 شرح حال گذشته پرجلال ایوب است و فصل 30 درباره حالت و موقعیت او وقتی که شیطان به او حمله کرده است. ایوب سیاه‌بختی خود را اینطور تشریح کرده و میگوید و اما الان کسانی که بر من خردسال‌ترند مرا استهزاء می‌کنند، آنانی که کراهت می‌داشتم از اینکه پدران ایشان با سگان گله خود بگذرم. قوت دست‌های ایشان نیز برای من هیچ فایده نداشت. کسانی که توانایی ایشان ضایع شده بود از احتیاج و قحطی بیتاب شده بودند. آنانی که از میان مردمان رانده می شدند از عقب ایشان مثل دزدان هیاهو می کردند. اما الان من سرود آنان شدم و از برای ایشان ضرب المثل گردیدم. مرا مکروه داشتند، از من دور می شوند و از آب دهن به رویم ریختن باز نمی ایستند، چون که مزه را بر من باز کرده مرا مبتلا ساخت. از طرف راست من انبوه عوام الناس برخاسته پاهایم را از پیش در میبرند و راههای هلاکت خیش را بر من مهیا میسازند. راه مرا خراب کرده به اذیتم اقدام می نمایند و خود معاونی ندارند. و الان جانم بر من ریخته شده و روزهای مصیبتم سخت و لباسم متغیر گردیده است. مرا در گل انداخته است که مثل خاک و خاکستر گردیدم. و ای خدا نزد تو تضرع می کنم و مستجاب نمی کنی و بر می خیزم اما بر من نظر نمی اندازی. خیشتن را متبدل ساخته و بیرم شده و با قوت دست خود به من جفا می کنی و مرا در تند باد پراکنده ساخته ای. دوستان، ایوب هم از زمین و زمان شکایت دارد هم از خدا. اول میگوید آنان که بی سر و پا بودند و در فقر و بدبختی کامل بودند، آنها که حتی لیاقت آن را نداشتند که با سگهای چوپانانم زندگی کنند، آنها که من به آنها کمک میکردم الان ارباب من شدند، مرا مسخره میکنند. من که زمانی براشون استاد و آقا و صاحب بودم، آنان از صدای من لذت میبردند، حالا مرا ضرب المثل خود ساختند. آنانی که خدمتگزار و بنده ایوب بودند اکنون بر سر ایوب میتاختند و آب دهن بر او میانداختند و او را مکروه و نفرین میدانستند و میگفتند که خدا او را به این حالت رسانیده است. آنانی که یاران عزیز ایوب محسوب میشدند حالا ایوب را به باد انتقاد گرفته و نفرین و لعنت میکنند. آری، او از همه انسانهای زمان خودش ایراد و اعتراض میکنه و بعد رو به خدا کرده و از خدا هم شکایت میکنه که خدایا تو هم مرا در چنین حالتی ترک کردی و هرچه دعا میکنم جواب نمیدهی، مگر نه اینکه این نشان بیرحمی تو است؟ ایوب از خدا گله میکنه، ولی دوستان عزیز دقت کنید، او روی خود را از خدا بر نمیگرداند و این سر ایمان اوست. او داره هر چی تو دلش به خدا میگه، ولی نشان آن نیست که خدا را ترک میکنه. میگوید خداوندا هرچند تو روی خود را از من برگردانیده ای، ولی من روی خود را از تو بر نمیگردانم.
به طوری که در آیه 23 میگوید زیرا میدانم که مرا به موت باز خواهی آورد و به خانه‌ای که برای همه زندگان معین است. و یا ای خدا اگرچه تو تمام این بلاها را به سر من آوردی، ولی میدانم روزی خواهد رسید که پس از مرگ دوباره به حضور تو که ولی من هستی خواهم آمد. آری دوستان عزیز، ایوب برخلاف ما که در موقع سختی و جفا و بلا و غم و رنج و درد از خدا دور میشویم، او بیشتر به خدا نزدیک میشه و روی خود را، توجه خود را از خدا بر نمیگرداند. این است طریقی که من و شما نیز باید در زندگی خودمون طی کنیم که نگذاریم مشکلات و بلاها روی ما را از خدا برگرداند و در ایمانمون نسبت به کرم و عدل خداوند تزلزلی به وجود آورد. چرا؟ زیرا خداوند همیشه روی خود را بر عادلان و طالبانش میتاباند. و به قول حضرت داوود من ای خدا چشمان خود را به سوی تو نگاه خواهم داشت، چون ای خداوند اعانت من از جانب تو می آید. چشمان خود را به سوی تو نگاه خواهم داشت، یا روی خود را به تو نگاه خواهم داشت، توجهم را به تو ای خداوند خواهم نمود، مخصوصا در تمام سختی ها و بلایا و مشکلات زندگی، زیرا اعانت من از جانب تو می آید. و خدا کند که این دعای من و شما نیز باشه و نه فقط دعا باشه، بلکه عملا در زندگی از آن پیروی کنیم که همیشه رویمان به طرف خداوند باشه، زیرا اعانت ما از جانب اوست. من برادر شما کشیش رضا مسعودی، تا برنامه دیگر و روز دیگر، خدای زنده یار و یاورتان باد. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو صدای انجیل. خوشحال می‌شویم که با ما مکاتبه کنید و از نشریات و ادبیات ما استفاده نمایید و از طریق شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، گوگل پلاس و یوتیوب با تایپ فارسی رادیو صدای انجیل همراه ما باشید. همچنین از طریق تلفن و ایمیل نیز می توانید با ما تماس بگیرید. آدرس ایمیل ما از این قرار است: radioenjil@gmail.com. تکرار می کنم، ایمیل ما radioenjil@gmail.com و تلفن ما 201 616 920 1791. تکرار می کنم، 201 616 920 1791. تا برنامه دیگر و روز دیگر، خدای یکتا و مسیح زنده با شما باشد. ماراناتا، یعنی خداوند به زودی برمیگردد. آمین.